سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد خواص شگفت‌انگیز گوجه فرنگی ویدیوی علمی تحقیقی رو براتون تهیه کرده ایم. دوستداران سبزیجات ممکنه بدونن که مصرف گوجه فرنگی باعث میشه پوست اونها بهبود ببخشه، التهاب رو کاهش بده و حتی استخوان‌ها رو تقویت بکنه. همه این نتایج بدون مصرف حتی یک قرص یا مکمل به دست میاد. با این توضیح بیایید در مورد 10 مزیت گوجه فرنگی صحبت کنیم. شماره 1، سلامت قلب رو تقویت میکنه. گوجه فرنگی سرشار از لیکوپینه، یک کاروتنوئید قرمز رنگه که با کاهش خطر بیماری قلبی عروقی از جمله حمله قلبی و سکته مرتبطه. در یک مطالعه افرادی که به مدت 3 ماه روزانه سس گوجه فرنگی مصرف می‌کردند، فشار خون کمتری نسبت به افرادی که گوجه فرنگی مصرف نمی‌کردند داشتند و مطالعات دیگر نشان می‌دهد که مصرف منظم گوجه فرنگی می‌تونه خطر سکته مغزی رو تا 30% کاهش بده. گوجه فرنگی همچنین ممکنه کلسترول، سطح گلوکوز خون در برخی از افراد رو هم کاهش بده. این میوه خوشمزه همچنین حاوی مقادیر زیادی ویتامین C، بتا کاروتن، پتاسیم و فولاته. این مواد مغذی در کنار یکدیگر از تشکیل لخته خون در شریان‌ها یا سیاه‌رگ‌ها جلوگیری می‌کنند. ویتامین C همچنین با تقویت دیواره‌های رگ‌های خونی گردش خون رو بهبود می‌بخشه و اجازه میده خون بیشتری در بدن جریان پیدا کنه. از سوی دیگر پتاسیم با جلوگیری از چسبیدن سدیم به دیواره رگ‌ها و از حفظ شدن اونها در طول زمان به تنظیم فشار خون کمک میکنه. فولاد همچنین با ویتامین B12 برای تجزیه هموسیستئین به اسیدهای آمینه که برای رشد و ترمیم سلولی در بدن نیازه، عملکرد مفیدی رو نشون میده. در واقع هموسیستئین یک آمینو اسیده که در صورت عدم درمان در طول زمان میتونه باعث ایجاد پلاک در شریان‌ها بشه. شماره 2، ممکنه گوجه فرنگی کاهش وزن حاوی ترکیبی به نام اسید سیتریک هیدروکسید باشه. تصور میشود این ترکیب به کاهش اشتها و افزایش احساس سیری بعد از غذا خوردن کمک کنه. در واقع افرادی که غذاهای حاوی هیدروکسی سیتریک اسید مانند گوجه فرنگی مصرف میکنند ممکنه وزن کمتری نسبت به افرادی که مصرف نمی‌کردند داشتند. طبق یک مطالعه اخیر در دانشگاه ایلینویس، خوردن محصولات مبتنی بر گوجه فرنگی ممکنه به کاهش وزن کمک کنه. این نتایج بر اساس مطالعه‌ای بر روی 70 بزرگسال دارای اضافه وزن و چاقی به طور تصادفی در یکی از 2 گروه انجام شد. جالب این که گروهی که گوجه فرنگی مصرف می‌کردند در مقابل گروه مصرف نمی کردند، پس از 6 ماه به طور متوسط 3% از وزن بدن خود را از دست دادند. با این حال کسانی که گوجه فرنگی مصرف می کردند به طور متوسط 8% بیشتر از کسانی که گوجه فرنگی مصرف نمی کردند چربی از دست دادند. محققان بر این باورند ترکیباتی به نام کاروتئوئید موجود در گوجه فرنگی ممکنه عامل این نتایج باشد. شماره 3، سلامت پوست رو بهبود میبخشه. وجود کاروتنوئیدها علاوه بر حمایت از کاهش وزن ممکنه به افزایش تولید کلاژن در پوست هم کمک کنه. گوجه فرنگی همچنین میتونه التهاب رو کاهش بده و همچنین چین و چروک کمتر و خشکی پوست رو به همراه داشته باشه. ویتامین آ موجود در گوجه فرنگی برای سلامت پوست ضروریه و به مرطوب نگه داشتن اون کمک میکنه. ویتامین آ میتونه برای کسانی که از آکنه یا اگزما رنج میبرن مفید باشه، زیرا التهاب رو کاهش میده و زمان بهبودی رو بالا میبره. سایر فلوونیدها به محافظت از پوست در برابر آسیب اکسیداتیو ناشی از رادیکال‌های آزاد هم کمک میکنند. در حالی که خوردن گوجه فرنگی کامل فوایدی برای پوست داره، اما بهتر اون رو به صورت خام یا کمی پخته شده مصرف کنید و این به این دلیله که مواد مغذی زیادی رو از طریق پخت و پز و یا روش‌های پردازش مانند آب میوه‌گیری یا سس از دست ندهید. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همچنین عضو کانال ما بشید. میرسیم به شماره 4، علائم دیابت رو بهبود میبخشه. گوجه فرنگی مانند همه میوه‌ها و سبزیجات منبع عالی فیبره. فیبر با کاهش سرعت جذب قند در جریان خون به کاهش سطح قند خون کمک میکنه.
گوجه فرنگی همچنین حاوی ترکیبی به نام استروژنیکه که به جلوگیری از افزایش قند خون پس از خوردن کربوهیدرات‌ها کمک میکنه. با توجه به نتیجه تحقیقات دانشگاه هاروارد، گوجه فرنگی ممکنه به محافظت در برابر دیابت کمک بکنه، زیرا در مطالعات حیوانی نشان داده شده که مقاومت به انسولین رو کاهش میده. علاوه بر این، محققان دریافتن که گوجه فرنگی باعث کاهش سطح گلوکوز خون و افراد مبتلا به دیابت نوع 2 میشه و این ممکنه به این دلیل باشه که گوجه فرنگی منبع عالی ویتامین C و ویتامین K می باشه که هر دو به تنظیم سطح قند خون کمک میکنند. در یک مطالعه افراد مبتلا به دیابت نوع 2 که به مدت 12 هفته هر روز گوجه فرنگی مصرف میکردند، نسبت به افرادی که از قرص‌های دارونما استفاده میکردند سطح قند خون پایین‌تری داشتند. ویتامین C همچنین میتونه به جلوگیری از آسیب اکسیداتیو به پروتئین‌ها در بدن هم کمک کنه که با بسیاری از بیماری‌های مزمن مرتبطه. شماره 5. بینایی رو بهبود میبخشه. گوجه فرنگی سرشار از ویتامین آ میباشه که برای سلامت بینایی ضروریه. ویتامین آ به حفظ سلامت و عملکرد چشم‌ها به ویژه چشمایی که دچار کمبود ویتامین هستند کمک شایانی میکنه. کمبود ویتامین آ میتونه منجر به شبکوری و خشکی چشم هم بشه که هنگام پلک زدن آسیب میبینن. اگه کمبود شدید داشته باشید ممکنه باعث زخم قرنیه بشه که میتونه منجر به از دست دادن دائمی بینایی بشه. خوردن گوجه فرنگی در روز حتی ممکنه به بهبود بینایی در بزرگسالان مبتلا به دژنراسیون ماکولا کمک کنه. دژنراسیون ماکولا وضعیتی که باعث تاری دید و در نهایت نابینایی میشه. ویتامین C و گوجه فرنگی همچنین میتونه خطر به آب مروارید رو تا 50% کاهش بده. همینطور به علت وجود بتا کاروتن، یکی دیگر از آنتی اکسیدان‌های موجود در گوجه فرنگی که از تشکیل آب مروارید در چشم جلوگیری میکنه. بهترین راه برای استفاده بیشتر گوجه فرنگی اینه که در فصل مناسب به صورت تازه بخرید و اونها رو به صورت خام یا کمی پخته شده مصرف کنید، زیرا در صورت پختن طولانی مدت خواص مفید خودش رو از دست میده. شماره 6. گوجه فرنگی سلامت روده رو ارتقا میده. گوجه فرنگی به عنوان پروبیوتیک سلامت روده رو تقویت میکنه. روده یک اکوسیستم پیچیده است که شامل صدها گونه مختلف باکتریه. این میکروارگانیسم‌ها به هضم غذا کمک میکنن و در سیستم ایمنی نقش مهمی دارند. باکتری های روده شما نیز موادی به نام پروبیوتیک تولید میکنه که برای معده مفیده. پروبیوتیک ها قندهای غیر قابل هضم هستند که رشد باکتریای خوب رو در دستگاه گوارش تشویق میکنند. نشان داده شده که پروبیوتیک ها تعادل میکروارگانیسم ها رو در روده بهبود بخشیده و علائم تحریک پذیر مانند نفخ، اسهال و یبوست رو کاهش میده. گوجه فرنگی علاوه بر افزایش تعداد باکتری های خوب در سیستم گوارش از سرطان روده بزرگ هم جلوگیری میکنه. پروبیوتیک ها همچنین ممکنه با مسدود کردن دیواره های سلولی و حمله به اندام های مانند کبد یا مغز به جلوگیری از باکتری های بد هم کمک کنند. گوجه فرنگی علاوه بر این که به عنوان پروبیوتیک عمل میکنه، حاوی فیبر نیز میباشه که با ترویج حرکات منظم روده و کاهش یبوست به حفظ سلامت روده کمک شایانی میکنه. شماره 7. گوجه فرنگی به کاهش آسیب‌های ناشی از سیگار کشیدن کمک میکنه. استعمال سیگار یکی از شایع‌ترین علل آسیب ریه است و میتونه باعث بیماری مزمن انسدادی ریه بشه و شامل آنفیزم و برونشیت مزمن رو به وجود میاره. این شرایط میتونه باعث خسخس سینه، تنگی نفس، سرفه و مشکلات تنفس بشه. علاوه بر این، آنتی اکسیدان لیکوپن و گوجه فرنگی به جلوگیری از آسیب ریه ناشی از استعمال سیگار کمک میکنه. لیکوپن با حذف رادیکال‌های آزاد از بدن در برابر آسیب‌های DNA ناشی از دود سیگار محافظت میکنه. رادیکال‌های آزاد مولکول‌هایی هستند با الکترون‌های جفت نشده. الکترون‌های جفت نشده در بدن ناپایدار هستند. بنابراین جفت‌هایی رو برای پهنای باند جستجو میکنند. در این فرآیند آنها یک الکترون رو از یک مولکول مجاور می‌دزدند و رادیکال آزاد دیگری ایجاد میکنند و این میتونه منجر به واکنش‌های زنجیره‌ای بشه که به سلول‌ها آسیب میرسونن و باعث بیماری در انسان بشن.
آنتی اکسیدان‌های مانند لیکوپن میتونه این رادیکال‌های آزاد مهار کنند. شماره 8. جدا از اینکه از آسیب ریه ناشی از سیگار کشیدن جلوگیری میکنه، استخوان‌ها رو هم تقویت میکنه. لیکوپین همچنین به جذب بهتری کلسیم در بدن کمک کرده و با افزایش تراکم مواد معدنی استخوان، استحکام استخوان‌ها رو بهتر میکنه. همچنین از تحلیل استخوان به دلیل پوکی استخوان جلوگیری کرده. لیکوپین به طور طبیعی در گوجه فرنگی یافت میشه، اما جذب اون برای بدن ما زمانی که در سس گوجه فرنگی پخته میشه آسان نیست. به همین دلیل مهمه که گوجه فرنگی رو خام در سالاد و یا ساندویچ مصرف کنید تا حد اکثر جذب لیکوپین رو در جریان خون داشته باشید. ویتامین K یکی دیگر از اجزای ضروری موجود در گوجه فرنگیه که به تقویت استخوان‌ها کمک میکنه. این ویتامین همچنین تشخیص استخوان رو تحریک میکنه. تشکیل استخوان رو تحریک میکنه و به ترمیم بافت استخوان آسیب دیده کمک میکنه. یک فنجان گوجه فرنگی پخته شده 3.6 میلی گرم ویتامین K برای شما فراهم میکنه که برای سلامت استخوان‌ها مهمه. گوجه فرنگی همچنین سرشار از پتاسیمه که ثابت شده از تحلیل استخوان‌ها جلوگیری میکنه. پتاسیم به تنظیم تعادل کلسیم و فسفر در بدن کمک کرده و برای حفظ سلامت استخوان‌ها ضروری است. شماره 9. گوجه فرنگی باعث سلامت مو میشه. گوجه فرنگی برای پوست و مو مفیده چون به جلوگیری از سفیدی زودرس، کاهش سرعت پیری پوست و جلوگیری از چین و چروک کمک میکنه. گوجه فرنگی همچنین سرشار از ویتامین E که به هیدراته نگه داشتن پوست سر کمک کرده تا از خشکی و پوست شدن سر جلوگیری کنه. به همین جهت لیکوپین دارای خواص ضد التهابی است که به کاهش التهاب پوست سر و خارش ناشوره سر کمک میکنه. مقدار بالای ویتامین C موجود در گوجه فرنگی به تقویت ریشه مو و همچنین تقویت ایمنی بدن در برابر عفونت‌ها کمک میکنه. این ویتامین همچنین با تقویت ریشه ساقه‌های مو از ریزش مو جلوگیری میکند. شماره 10. گوجه فرنگی از سرطان جلوگیری میکنه. لیکوپین موجود در گوجه فرنگی به مبارزه با سرطان میپردازه. علاوه بر این، گوجه فرنگی سرشار از ویتامین C و سایر آنتی اکسیدان هاست که به محافظت از سلول ها در برابر آسیب کمک میکنه. در یک مطالعه یک تیم تحقیقاتی سطح لیکوپین خون رو در بیش از 1000 مرد در طول 8 سال اندازه‌گیری کردند. نتایج نشان داد افرادی که سطوح بالاتری داشتند به طور قابل توجهی خطر ابتلا به سرطان پروستات رو کاهش دادند. محققان همچنین دریافتند کسانی که مقادیر زیادی لیکوپین رو از غذاهای مانند گوجه فرنگی مصرف می‌کردند نسبت به کسانی که به ندرت این میوه را می‌خوردند کمتر در معرض ابتلا به سرطان‌های تهاجمی قرار داشتند. بهترین راه برای به دست آوردن فواید سلامتی گوجه فرنگی خوردن آن به صورت خامه. پختن گوجه فرنگی میتونه تا 80% از محتوای لیکوپین اون رو از بین ببره. به همین جهت لیکوپین محلول در چربی با کمی روغن زیتون مخلوط شود بهتر جذب بدن میشود. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت